سلام لندیا، من در این ویدیو میخوام در مورد بزرگترین مشکل مهاجرت که میشه همون ازدواج هست باهاتون صحبت کنم. بعد از اینکه آدم مهاجرت میکنه به کشور دیگه، خب خیلی تحولات زیادی توی زندگیش ایجاد میشه و یکی از اونهام ازدواج هست. اول از همه اینه که خب حالا چرا این ازدواج یکی از بزرگترین مشکلای مهاجرت محسوب میشه؟ به خاطر اینکه پیدا کردن فرد مناسب واسه ازدواج واقعا خیلی سخته. همون داخل خود کشور خودمون هم وقتی با هم فرهنگی خودت، هم شهری خودت، هم زبانی خودت زندگی میکنی، پیدا کردن فرد مناسب برای اینکه بخوای کل عمرتو باهاش زندگی کنی کار آسونی نیست. حالا چه برسه که بیای داخل یک کشور جدید با یک فرهنگ جدید و بخوای کسی رو پیدا کنی که کل عمرتو بخوای با اون بگذرونی. شاید فکر کنید که برقراری ارتباط با یک خارجی کار راحتی باشه برای شما، با فرهنگ مثلا کشوری که میخوای مهاجرت کنید مشکلی ندارید، اما ازدواج فرق میکنه. آشنایی خیلی فرق داره با ازدواج. همه آشنایی ها، همه رابطه ها به ازدواج ختم نمیشه، مخصوصا رابطه هایی که دو طرف خارجی باشن و با هم از یک فرهنگ مشترک نباشن. خیلی سخته به نظر من که بخواد به یک ازدواج ختم بشه. حالا چرا؟ یکی از علتاش میتونه تفاوت فرهنگی باشه. من وقتی که میگفتن که خب ممکنه تو با دوست پسر تفاوت فرهنگی داشته باشی، میخندیدم، میگفتم یعنی چی تفاوت فرهنگی؟ من کلا چند سال داخل کره زندگی میکنم، با فرهنگ کره خیلی جور هستم، اما اصلا اینطور نبود. روز به روز که مثلا رابطه عمیق‌تر میشه، بیشتر این اختلاف فرهنگی دیده میشه. داخل نوع پوشش، نوع دیدگاه در مورد زندگی، در مورد آدما، در مورد ارتباطا، اینا خیلی تاثیر میذارن. البته یه سری چیزایی هست که داخل همون رابطه عادی با یک همکشوری خودت هم ممکنه همچین چیزایی پیش بیاد، اما وقتی که داخل رابطه باشی که با یک خارجی هستی و این مشکلات پیش بیاد، بخاطر همش دلیلش میشه به خاطر اینکه چون خارجیه، چون یک کشور دیگه است، درک نمی‌کنه و کمتر میشه که بگردی دنبال راه حل که بخوای مشکلات رو حل کنی. در این مورد من و یونسه خیلی خوب احساس میکنم که عمل کردیم و از همون اول من بهش گفتم که ما درسته که تفاوت فرهنگی داریم، نگاهمون متفاوته، اما بیا با صحبت کردن این مشکلات رو به کنار بگذاریم. و هر وقت که تفاوت نظر داشتیم داخل قضیه، خیلی خوب راحت می‌اومدیم با هم دیگه صحبت می‌کردیم و سعی می‌کردیم که حلش کنیم. البته همیشه اینطور نبود، خیلی وقتا هم دعوا می‌کردیم، ولی بعد از نیم ساعت، یه ساعت هم بیشتر نمی‌شد که با هم دیگه می‌اومدیم صحبت می‌کردیم و مشکلمون رو حل می‌کردیم. یکی دیگه از درگیری‌ها داخل رابطه با خارجی هم اینه که آینده خیلی مبهمه. همینطور که گفتم، این که بخواد به ازدواج ختم بشه خیلی بستگی داره به خیلی چیزا. مثلا داخل ایران خیلی این پروسه ازدواج مشخصه، اینجوریه که یا از دوستی شروع میشه یا از معرفی شروع میشه، بعد از چند ماه هم عقد میکنی، نامزدی میکنی، بعدش هم جهیزیه رو آماده میکنیم، مراسم عروسی آماده میکنیم. مراسم عروسی رو میدونی دقیقا باید از کجا شروع کنی و بعد میرین سر خونه خودتون عروسی میکنیم. شاه پسر داریم، دومات قند و عسل داریم. اما وقتی که میخواین داخل یک فرهنگ جدید این کار رو انجام بدین، خیلی همه چیز متفاوت میشه، مخصوصا با یک خارجی. فکر کنید حالا توی ذهنتون اصلا نمیدونید که ما اگه بخوایم ازدواج کنیم باید چه کار کنیم. اول به پدر مادر من بگیم یا اول به پدر مادر اون بگیم؟ خواستگاری رو چه کار کنیم؟ هزینه ها رو چه کار کنیم؟ جهیزیه، خونه. Help me. خیلی چیز هست که مبهمه و نمیدونی که از کجا شروع کنی و آیا امکان پذیر هست یا نه. یکی دیگه از سختی‌هاش هم میتونه ثبت کردن ازدواج باشه که داخل هر کشوری متفاوته. مثلا داخل ایران کلی آزمایش میگیرن، آزمایش خون و اینا از هر دو طرف میگیرن و اگر طرف مسلمون نباشه باید مسلمون بشه
و در کشور کره هم اینجوریه که کلی مدرک باید ببری ثابت کنی که شما واقعا داخل رابطه بودید با هم دیگه. از عکسایی که داخل دوران رابطتون با هم دیگه گرفتین شروع میشه تا مثلا مسیجایی که داخل کاکائو تاک مسنجر به هم دیگه دادین، کلی مدرک باید ببرین. در مورد ما اینجوری شد که در واقع حرف ازدواج همیشه بود، ولی همطور که گفتم همیشه مبهم بود که حالا در آینده میخوایم چجوری مثلا ازدواج کنیم، برای همین هیچ وقت شروعش نمی‌کردیم و خیلی چیزای دیگه هم بود. مثلا آمادگی ازدواجم هر دومون نداشتیم. مثلا من هنوز توی کارم جا نیافتاده بودم، اوبا هنوز تو کارش جا نیافتاده بود. در مورد هزینه‌ها کلی نگرانی داشتیم که اگه بخوایم مثلا ما ازدواج کنیم خب هزینه‌ها رو باید چجوری پرداخت کنیم. و وقتی که واقعا دیگه ما تصمیم قطعی شد، یعنی گفتیم که از الان شروع کنیم، حالا همه اون چیزایی که مبهمه رو بذاریم دور هم و ببینیم که از کجا باید شروع کنیم. اومدیم اینجوری با هم دیگه صحبت کردیم و هر کسی با توجه به فرهنگ خودش کارهایی که باید انجام بشه رو گفت. با صحبت اون مراحل رو مثل پازل کنار هم بذاریم که اول این کار رو بکنیم، اول اون کار رو بکنیم تا بالاخره تونستیم از یه جایی شروع کنیم. اول از خواستگاری شروع کردیم. راستش من از وقتی که رابطم با اوپا شروع شد، حدود فکر کنم 4 سال پیش تا الان، با پدر و مادرم همیشه در ارتباط بود. هر چند وقت یک بار که با یونسه همدیگر رو میدیدیم سعی میکردم که با تماس تصویری این ارتباط رو برقرار کنم که یونسه با پدر و مادرم صحبت کنه و کلا با اونا آشنا باشه. به خاطر همین بعد از 4 سال یکم راحت تر بود این که بخوان مثلا مراسم خواستگاری اینو انجام بشه. یونسه به پدرم گفتش که ما میخوایم بریم ازدواجمون رو ثبت کنیم اینا، و پدرم هم اولین چیزی که برگشت بهش گفت اینه که میدونی مریم 5 تا داداش داره؟ میدونی تحت‌قاری ماست؟ میدونی قلب باباست؟ یه دختر دارم شو نداره، صورتی داره ما نداره. بعد حالا من اون وسط مونده بودم تحت‌قاری رو چجوری ترجمه کنم. بعد دیگه چی؟ اینجوری بود که خواستگاری من اول تموم شد. بعد دیگه رفتیم سراغ پدر و مادر یونسه، رفتیم به خونهشون، از اونا دیدن کردیم، از اونا اجازه گرفتیم که ما میخوایم ازدواج کنیم. و بعد از اونم دیگه اوبا گفتش که خب ما یه عروسی داخل کره باید بگیریم و منم گفتم که خب منم یه عروسی داخل ایران بگیرم. و اینجوری شد که گفتیم خب حالا عروسی کره رو کی بگیریم. دیگه نشستیم به برنامه ریزی کردن. دیگه حالا در مورد برنامه ریزی رو بگم که خیلی وقت طول میکشه. در مورد برنامه‌ریزی که برای ازدواج انجام دادیم و حالا بعدن خود یونسه رو میارم که با هم در موردش صحبت کنیم. بحث از مراسم عروسی شد. بعد بگم که مراسم عروسی هم یکی از دغدغه‌های ازدواج هست، مخصوصا بعد از مهاجرت. وقتی که داخل کشور خودت باشی میدونین که چجوری مراسم برگزار میشه و اینا، و کلی مهمون میتونی دعوت کنی از اطرافیانت. اما وقتی که بخوای با یه خارجی ازدواج کنی بعد از مهاجرت، این خیلی سخت میشه، به خاطر اینکه خانواده من اگر حالا کشور بود که نزدیک به ایران بود خیلی راحت‌تر بود، اما خب کره کشوری که خیلی دوره، الانم به خاطر وضعیت کرونا کلا ویزا نمیدن به غیر از پدر و مادر و خیلی سخته که من میخوام همه خانواده‌ام بیارم اینجا برای عروسی و راحت ترین تصمیم بود که یه عروسی ایران بگیرم یه عروسی کره. الان نگران اینم هستم که من اگه بخوام یونسه رو ببرم ایران چه چیزایی در انتظارم هست. به خاطر اینکه هنوز فارسی خوب بلد نیست، بخوام ببرمش اونجا و کلی چالش و اینا هست که باش ممکنه روبرو بشه، ممکنه استرس بگیره. به خاطر اینکه درسته که من خارجی هم اومدم داخل کره چند سال زندگی کردم و فرهنگ اونا رو یاد گرفتم، برای همین واسه من خیلی آسان تره این. اما واسه یونسه احتمالا خیلی سخت باید باشه، به خاطر اینکه کل عمرش داخل کره زندگی کرده و فقط چند بار مسافرت خارج رفته، بعد حالا بخواد یهو وارد ایران بشه و یک فرهنگ متفاوت با زبان متفاوت بخواد تجربه کنه.
میکنه. به نظرم یکم ممکنه براش استرسا باشه، اما مطمئنم از پسش برمیاد چون خیلی پشتکار داره و عاشق چیزای جدیده. حالا که بحث از مراسم شد بریم سراغ هزینه ها که کلی هم هزینه هست که صرف مراسم عروسی میشه. جهیزیه هست، خونه هست، اینا رو ما نمیدونستیم اصلا وقتی که داخل یک ازدواج با یک خارجی هستی باید چی کار کنیم. ما تو ایران رسممونه که مثلا بیشتر حالا پسرا خونه فراهم میکنن، بعد دخترها جهیزیه میبرن و از این لحاظ من متوجه شدم که کره خیلی شبیه است به ایران که دختر جهاز میبرن و پسرا خونه رو فراهم میکنن. در مورد جهیزیه هم بگم که با دوتامون هر دومون با همدیگه به یک اندازه گذاشتیم، مثلا ما فراهم کردیم، حتی خونه هم تصمیم گرفتیم که از الان به بعد با همدیگه مثلا فراهم کنیم. الان خونه که الان هستیم اجاره هست، اما بعد از اون که میخوایم خونه بخریم قرار شد که همه رو کلا با همدیگه انجام بدیم و از این لحاظ من خیلی احساس خوبی دارم، به خاطر اینکه داخل کره هم همچین کسی خیلی کم پیدا میشه که بخواد از نظر هزینه اینقدر کلا براش مهم نباشه. مورد بعدی اینه که خب خانوادت پیشت نیستن داخل همین مراحل ازدواج و این خیلی سخته، چون همه کار ازدواج رو باید خودت به تنهایی انجام بدی، از لباس عروس و آتلیه و اینا گرفته تا مراسم عروسی و اینکه تنها هستی یکم سخته. اما حالا خدا رو شکر من دوستای خوبی کنارم دارم و کلا میتونم بگم که نقش خانواده رو دارن برام. همینطور خانواده یونس خیلی مثل خانواده خودم خیلی بهم کمک میکنن، اما احساس میکنم که خیلی ممکنه باشن که همچین کمکی رو نتونن دریافت کنن و بهشون سخت بگذره. یکی دیگه از حالا چالش‌های ازدواج اینه که به نظر من قبل از اینکه ازدواج کنی مجرد باشی همیشه یک راه برگشت برای کشورت داری و میگی که خب ممکنه من یه روز برگردم پیش خانوادم، یا اگر مثلا خانوادت خدای نکرده مریض میشن یا اتفاقی براشون بیفته میتونی تو هر چیزی که اینجا داری داخل کشوری که هستی داری بیخیالشو برگردی بری پیش خانوادت. اما وقتی که ازدواج میکنی خب یک خانواده جدید اونجا تشکیل میدی و احساس مسئولیت هم اونجا به وجود میاد دیگه و خیلی سخت‌تر میشه بخوای این محیط رو ترک کنی و برگردی بری. خب خیلی سخت میشه وقتی که میفهمی که دیگه هیچ راه برگشتی نداری. این حقیقت خیلی اولش درکش واسم سکم سخت بود، به خاطر اینکه چند وقت پیش مادرم خیلی مریض شده بود و خیلی دوست داشتم، یعنی میگفتم که اگر یا اون سن نبود همه چیزو ول میکردم میرفتم پیش مامانم که حالش خوب بشه تا یه مدت و خدا رو شکر الان حالش خیلی بهتره. پشیمونی نداشتم از اینکه حالا ازدواج کردم ولی خیلی دلم پیش خانوادم بود و این که نمیتونم واقعا دیگه هیچ وقت برم پیششون که بخوام طولانی مدت پیششون بمونم یکم سخت بود پذیرفتنش. چالش بعدی هم که میخوام بهتون بگم باز به همین ربط داره، اینکه خب من یک دخترم و بالاخره یک روزی میخوام که منم یک مادر بشم، بچه دار بشم، آره نینی دار بشم. برای همین خیلی دغدغه دارم که اگر بخوام بچه دار بشم خب خانوادم اینجا کنارم نیست، مامانم نیست کنارم که بخواد کمکم کنه و اینجور دغدغه ها همیشه بام هست و حتی در مورد بچم خیلی نگرانی دارم که بچم دنیا اومد بخوام داخل کره بزرگش کنم، چطور باید بزرگش کنم، مشکلاتی که اون ممکنه باهاشون مواجه بشه. داخل ایران بزرگ کردن بچه دورگه خیلی راحته، اما تو کره نه، فکر نکنم انقدر راحت باشه، به خاطر اینکه همینطور که تو خیلی از سریال کره دیدید خیلی تبعیض داخل کره زیاد هست، مخصوصا نسبت بچهای دورگه و از این لحاظ کمی نگرانی دارم هنوز و امیدوارم که وقتی که بچه من دنیا بیاد مشکلات کمی
بهتر شده باشن. خب بچه ها، من یه سری از دغدغه ها و چالش هایی که بعد از مهاجرت داخل مسئله ازدواج ممکنه پیش بیاد و براتون گفتم. راستش دلیل این که من این حرفا رو زدم این نیست که مثلا شما رو بخوام پشیمون کنم از مهاجرت یا بگم که نرید همونجا ایران بمونید. دلیل من اینه که این سختی ها رو میخواستم بدونید از قبل و تصمیم بگیرید و اگر نظر منو بخواید که حالا آیا من پشیمون هستم یا نه، میتونم بگم که 100% اصلا پشیمون نیستم با این وجود، به خاطر اینکه احساس میکنم خب این چالش ها خودش خیلی قشنگ بوده که تونسته رابطه من رو یونسر خیلی قوی تر کنه و چیزایی هستن که توی یک رابطه حالا عادی با هموطنی خود نمیتونی تجربهشون کنی. من اونا رو به جایی که میخوام مثلا به چشم بد و سختی و اینجور چیزا ببینم، فقط به عنوان یک چالش دیدم. امیدوارم که شما هم از تجربه من بتونید استفاده کنید و اگر داخل همچین موقعیت یه روز قرار گرفتید بتونید درست تصمیم بگیرید. دوستتون دارم. خدافظ.